در روزهای اخیر که بدخشان شاهد موجی از حملات بی سابقه علیه مواضع حکومت طالبان بود، سکوت 5 ساله بدخشان در یک شب شکست. همه چیز از نیمه شب 26 سرطان آغاز شد، زمانی که یک گروه نوظهور به نام سپاهیان میهن در حمله غافلگیر کننده مرکز یفتل را تصرف کردند و پرچم حکومت طالبان را پایین کشیدند. در تصویر شما می‌بینید که قماندانی ولسوالی یفتل است. کسی در قماندانی وجود ندارد. دیشب تعدادی از یک گروه که تقریبا 15 نفر بودند وارد ولسوالی شدند. تمام ارگان‌ها و بدون کدام افعال و بدون کدام جنگی تصرف کردند. این سقوط موقت قفل یک جنگ بزرگتر را باز کرد. تنها یک هفته بعد در اول اسد جبهه آزادی شعله‌های نبرد را بر ارتفاعات استراتژیک زیبا کشاند. حکومت طالبان همه چیز را تکذیب کردند، اما شمارش معکوس برای یک رویارویی پنهان آغاز شده بود. ترور مرموز 28 سرطان در قلب فیض‌آباد ثابت کرد که این موج از کوهستان‌ها عبور کرده و به مراکز شهری رسیده است. در این مستند بازی استخباراتی این حملات زنجیره‌ای را کالبد شکافی می‌کنیم. قبل از تماشای این ویدیو عضو کانال بازتاب شوید و با لایک کردن این ویدیو از ما حمایت کنید. همه چیز در صبحگاه 26 سرطان آغاز می شود، زمانی که یک گروه تازه تأسیس و مخفی به نام سپاهیان میهن حملات خود را برای سقوط ولسوالی یفتل پایین آغاز می کند. حمله ای که یکی از غافل کننده ترین عملیات های چند سال اخیر را رقم زد. سقوط چند ساعته ولسوالی یفتل یک اتفاق ساده نبود. این نخستین بار پس از سال 2021 بود که کنترل کامل یک ولسوالی هرچند برای چند ساعت از اختیار حکومت طالبان خارج می شد. جرقه‌ای که معادلات استخباراتی کابل را در شمال شرق کشور به طور کامل دگرگون کرد. پس از سقوط این ولسوالی یک نام بیشتر از گذشته بر سر زبانها افتاد: قیوم ملنگ. او یک جنگجوی عادی کوهستانی نیست. ملنگ از کماندوهای زبنده و نیروهای قطعات خاص ارتش پیشین افغانستان است. مردی با سابقه حضور در بیش از 50 عملیات پیچیده در 1.5 دهه گذشته. او که برخاسته از دل همین دره هاست، پس از سقوط جمهوریت سلاحش را زمین نگذاشت، به پنجشیر رفت، به جبهه مقاومت ملی پیوست و مبارزه را ادامه داد. اما قیوم ملنگ چگونه این عملیات را طراحی کرد؟ او دست روی یک ضعف بزرگ استخباراتی گذاشت. در ساعات نخست روز جمعه مقامات و مسئولان درجه اول ولسوالی در رخصتی به سر می بردند. با چراغ سبز نفوذی های ملنگ حمله همزمان از 3 استقامت به ساختمان ولسوالی فرماندهی امنیه و ادارات استخبارات آغاز شد. نیروهای مستقر در مقر در کمتر از 1 ساعت محاصره و خلع سلاح شدند. سپاهیان میهن پرچم آبی رنگ را بر فراز ساختمان ها بالا بردند. تمام تسلیحات و سبک و سنگین نظامی را به غنیمت گرفتند و در جاده های ولسوالی به گشت زنی پرداختند. اما استراتژی قیوم ملنگ حفظ جغرافیا نبود. او میدانست ماندن در ساختمان های دولتی یعنی تبدیل شدن به هدفی آسان برای چرخبال های طالبان. بنابراین پس از چند ساعت تصرف و تخلیه انبارها مقر را رها کرد و دوباره به دل کوهستان های هندوکش برگشت. حکومت طالبان در ابتدا حضور این گروه را تکذیب کرد و آنها را دزد و اخلالگر خواند. اما ویدیوهای منتشر شده در شبکه‌های اجتماعی این پنهانکاری را افشا کرد. حمله یفتل پایین قفلی را باز کرد که راه برای عملیات بعدی جبهه آزادی در زیباک هموار ساخت. در حالی که استخبارات حکومت طالبان
تمام تمرکز خود را روی ارزیابی هویت و ردیابی نیروهای سپاهیان میهن در یفتل گذاشته بود، ضربه دوم از جای وارد شد که حکومت انتظارش را نداشت. اول اسد جبهه آزادی افغانستان شعله‌های یک جنگ تمام عیار را به ارتفاعات استراتژیک و مرزی زیباک کشاند. اما گروه جبهه آزادی افغانستان کی هستند؟ این جولیان قدرتمند نظامی عمدتاً از افسران، کادرهای مسلکی و سربازان کماندوی ارتش سابق کشور تشکیل شده است. جبهه‌ای که رهبری عالی آن را جنرال یاسین زیا، رئیس پیشین ستاد مشترک ارتش افغانستان، بر عهده دارد. مردی که با تکیه بر جنرال‌های وفادارش این بار جنگ را از کوچه و پس کوچه‌های شهری به یک نبرد مستقیم کوهستانی هدایت کرد. حملات جبهه آزادی در زیباک با یک غافلگیری تکنولوژیک آغاز شد. نیروهای تحت امر جنرال زیا حملات گسترده‌ای را با شلیک راکت و سلاح‌های سنگین علیه مواضع استراتژیک حکومت در منطقه توپخانه کلید زدند. برای نخستین بار در تاریخ جنگ‌های پس از جمهوریت، این جبهه با استفاده از سیستم‌های پدافندی و تاکتیک‌های نوین دو فروند پهباد جاسوسی و نظامی طالبان را در آسمان زیباک سرنگون و نابود کرد. آنها با تصرف ارتفاعات صخره‌ای و بلند، دسترسی کابل به دهلیز واخان و مرزهای تاجیکستان و پاکستان را مستقیم زیر آتش گرفتند. عملیاتی به شدت سازمان یافته که هدفش قطع کامل شریان‌های مواصلاتی حکومت در شمال شرق بود. اما این حمله به قدر وسیع بود که زنگ خطر را در بالاترین سطوح امنیتی کابل به صدا درآورد. دستپاچگی حکومت زمانی فاش شد که شخص جنرال فصیح الدین فطرت، لوی درستیز، رئیس ستاد ارتش طالبان، صندلی خود در کابل را رها کرد و مستقیما به خط مقدم جنگ در زیباک شتافت. ساحه‌ای که حالا ما هستیم، ما ساحه سر کتار توپخانه است. نقطه صفری هست که ما در نقطه صفری قرار داریم. به ولسوالی زیباک حمله میکردند. با مقاومت بسیار سختی مجاهدین روبرو شدند. در مدت بسیار کم تعداد زیادی از او کشته شد، تعداد زیادی از او زخمی که همون زخمیاش نمتاش کرده او طرف کردن، یک تعدادش اونجا کشته شد. دیگه حالا در نقطه صفری قسمی که در ابتدا مجاهدین جای به جای بودن، جای به جای هستند. تمام نقاط حاکم که هست در هر طرف مجاهدین جای به جای هستند. اونجا رفتن پتشدگیستن در همون ساحه، در همون نقطه اخیری هستند تا فرماندهی عملیات مهار را بر عهده بگیرد. اما فطرت تنها نبود. گزارش‌های استخباراتی تایید می‌کنند که کابل به دلیل عدم اعتماد به نیروهای محلی، نیروهای ویژه انتحاری موسوم به قطعه سرخ را از قندهار و خوست با چرخبال‌های نظامی به کوهستان‌های زیباک روانه کرد. تقابل تمام عیار میان زبده‌ترین نیروهای دو طرف در بام جهان. بر اساس بیانیه‌های رسمی جبهه آزادی، در طول نبردهای خونین هفته گذشته نیروهای مقاومت موفق شدند حداقل 4 پاسگاه و پایگاه استراتژیک حکومت را در ارتفاعات کاملا تصرف کنند و 5 کیلومتر به سمت مرکز ولسوالی پیشروی نمایند. آمار تلفات این نبرد هولناک برای دو طرف سنگین بود. جبهه آزادی رسما اعلام کرد که 21 تن از جنگجویان طالبان در میدان نبرد کشته و 37 تن دیگر به شدت زخمی شدند. هرچند منابع مستقل محلی آمار کشته‌های تاییدی شده طالبان را حداقل 5 تا 7 تن در خط اول گزارش دادند. جبهه آزادی حتی مانع فرود چرخبال‌های حامل نیروهای کمکی کابل در میدان جنگ شد. نبرد زیباک ثابت کرد جنگ در بدخشان از یک شورش محلی عبور کرده و وارد یک فاز سرنوشت‌ساز شده است. اما پیچیده ترین قطعه این بازی پس از طوفان یفتل و زیباک در جاده‌های فیض‌آباد رقم خورد. ترور مرموز صبحگاه 6 اسد.
کابل به سرعت انگشت اتهام را به سمت جبهات مخالف گرفت، اما بررسی دوسیه‌های فرضی دیگری را مطرح می‌کنند. تصفیه حساب‌های داخلی و خونین. قربانی اصلی این ترور ذبیح الله امیری، رئیس اطلاعات و فرهنگ طالبان در بدخشان بود. او در مسیر دفتر کارش هدف شلیک مستقیم دو مهاجم موتورسایکل سوار قرار گرفت و جان باخت. امیری خواهرزاده مولوی امان الله منصور، فرمانده پرنفوذ محلی بدخشان و والی هلمند بود. بنابر این حذف او موازنه قدرت محلی را به شدت تکان داد. این ترور شهری دقیقاً زمانی رخ داد که حکومت فرماندهان برجسته چون قاری فریدون را در نبردهای زیباک از دست داده بود. در دوسیه امیری یک مهاجم در جا کشته و عامل دوم بازداشت گردید. گزارش های پشت پرده فاش می سازند که این ترورها پیام واضحی از سوی جناح‌های خاص برای پاکسازی مهره‌های محلی و تاجیک تبار بود. سناریوی پنهان برای تسلط کامل فرماندهان نظامی جنوبی بر ساختار استخبارات و معادن طلای بدخشان. بازی بدخشان حالا با خون فرماندهان خودی معامله می شود.